ما که اینجا آمدن همشان به خاطر همین کمک و همکاری است که از طرف نهاد میر صاحب است. تشکر میکنیم از آقای میر صاحب که بار دوم در سال 2025 در زمستان بار دوم است که بر ما کمک زمستانی کردن. از شروع 2025 کال ختم 2025 از کمک‌های همیشه جریان داشته و همیشه بر ما کمک کرده در بخش کودکستان، در بخش کورس‌های آموزشی و همچنین در بخش اطفال دستفروش کمک و همکاری کردن که قبلا هم مواد خوراکی بر خانم کمک کردن و این بار همچنین به خانم‌های کمک کردن که همشان بی وضاحت است، همشان میوه مشکلات دارن و کمک‌هاشون هم شما می‌بینید که آرد است، برنج است، روغن است، کچالو و پیاز است. و همچنین ما در اینجا خانم‌های هستیم که دو خانمی که بسیار مشکل دارن، یکی خانمی که بسیار مشکل داره و همچنین خانم نابینا است که تقریبا 6 ماه شده که اینا را اسپانسر کرده و همکاری میکنم برایشان که در هر ماه برای اینا کمک کردیم. اینا را همیشه در کمک‌های خود گرفته و تشکر میکنیم از جناب میر صاحب که با این قسم خانواده‌ها کمک کردن که اینها فقرا و روی سرک بود. ما تشکر خیلی میگم مرسی من خیلی زنده باشی خداوند که مشکل نده تو دست من گفتی خداوند همیشه دست در بگیرم. من در خیابانا کاربار میکنم، هفته‌ها و دخلک سودا میکنم که نانوار خانه ندارم که تا بچگه که میبینم که تا بچه میایم. از آقای میر صاحب دست نیازمندو را گرفتن. بسیار زیاد تشکر، خداوند ازش راضی باشه. به ما برنج، روغن، پیاز، کچالو کمک کردن، خداوند ازش راضی باشه. تشکر. همیشه برنج، روغن، کچالو، پیاز، آرد امی بنده خدا این دویم دفعه هست که این از ما کمک کرد. خیر ما مردمای غریب به وضاحت هستی. خیر بینگرم. تشکر میکنم از آقای میر صاحب که خاطر کمک‌هایی که برای ما کرده. این پیری دوم شد استفاده کردن. تشکر سیاسی برای ما برنج، پیاز، روغن، کچالو خاص کمک کردن. تشکر میکنم. تشکر از آقای میر صاحب که ما کمک کردن که آرد، روغن، برنج و کچالو پیاده.